رسوایی عاشق بره یار بهشت است. ای کاش در این کوچه به چنگ عسس افتم. این دیگر یک اصل پذیرفته شده است که انسان در راه محبوب اگر مورد آزار و اذیت، توهین و تحقیر هم قرار بگیرد لذت بخش است و مردان هدفمند در راه اهدافشان زحمت را و جان میخرند. او هم آرزو می کند که در این راهی که اختیار کرده است کاش به دست عسس یعنی گزمه شب بیفتد تا از رسوایی و رنجی که عایدش می گردد لذت ببرد. در حقیقت این یک درس زندگی است برای کسانی که اهداف علیا را ترسیم می کنند ولی از عواقب و زحمت آن می ترسند. اینجا با زبان بیدل گفته می شود وقتی در راهت ایمان داشتی و به حقانیت آن راه باور نمودی دیگر از آزار و اذیت و رسوایی هراسی نداشته باش. در خاک ره افتاده ام اما چه خیال است که از یاد شب وعده فراموش خود افتم. حضرت بیدل اینجا موضوع جدی را نسبت به خود و در تمثیل خود از دیگران مطرح می کند. انسان آنقدر مغرور و خودخواه است که اگر از پا هم بیفتد و از همه چیز باز ماند باز هم در فکر و خیال به دست آوردن توقعات خود خیال پردازی می کند و از آن دست بر نمی دارد. بیدل خود را در مقام تمثیل قرار می دهد و می گوید در خاک ره افتاده ام ولی خیال فراموش کردن آن یار وعده فراموش خیال محال است. گویی این که یار وعده فراموش شب به او وعده دیدار داده است و این بیدل بعد از سالها انتظار که در خاک ره هم افتیده است و امید رسیدن به یار وعده فراموش وجود ندارد باز هم خیال فراموشی آن شب وعده داده شده را خیال و عملی نمی داند. این هم در یک تعبیر بسیار مختصر دلالت بر خودخواهی و توقع از حد زیاد انسان دارد.